کوچولو داریم آقا آراد. آقا آراد درجه 1. آراد آراد اوه چطوری؟ آراد اینجا رو ببین. این کیه این؟ سلام علیکم. سلام علیکم. میخوای بگیریش؟ خب این آقا آراد در موردش چی میتونیم بگیم؟ این آقا آراد اگر که دیدید که سرفه میکنه یا چیزی تو گلوی بچه های نوزاد پرید، با 2 انگشت اینجوری روی سینه یا روی پشت میتونید ضربه بزنید. به این حالت ببینید 2 انگشت اینجوری که بخوای ضربه اینجوری بزنی اصلا صحیح نیست. یا 2 انگشت یا نوک انگشتاتون آروم آروم پشتش میزنید برای اینکه آروغ بزنه. ضربه های به این صورت ممنوعه برای این گل پسرها و گل دخترها. درسته؟ درست میفرمایید؟ خوشحال این دو پسرمونم.